در جریان تظاهرات اعتراضی مردم یمن روز چهارشنبه 5 نفر از جمله 3 سرباز در جنوب این کشور کشته شدند. در بندر عدن جوانان معترض اقدام به آتش زدن لاستیک و مسدود کردن خیابان‌ها کردند. در درگیری‌های این شهر یک جوان به ضرب گلوله نیروهای امنیتی کشته و 3 تن دیگر به شدت زخمی شدند. در همین حال در شهر زنجبار مرکز استان ابیان مردان مسلح با حمله به یک پست پلیس 2 سرباز را به ضرب گلوله از پای درآوردند و 3 سرباز دیگر را مجروح کردند که حال آنان وخیم گزارش شده است. این استان یکی از مناطقی است که گروه القاعده شاخه یمن در آن بارها دست به عملیات تروریستی زده است. تظاهرات در یمن در حالی ادامه دارد که احتمالاً روز یکشنبه موافقتنامه‌ای بر اساس پیشنهاد شورای همکاری‌های خلیج فارس میان دولت و مخالفان امضا خواهد شد. بر اساس این موافقتنامه علی عبدالله صالح رئیس جمهوری یمن در ازای برخورداری از مسئولیت قضایی قدرت را به دولت انتقالی واگذار خواهد کرد.